عرض درود و احترام. با تست طیف نوری فرابنفش 360 نانومتر و 390 نانومتر در خدمتتون هستم. میخوایم تاثیر هر دو طول موج رو روی سنگ‌های دارای فلورسانس آزمایش کنیم و کاربردشون رو مورد بررسی قرار بدیم. ما دو محصول رو براتون آماده کردیم برای تست که این مدل اسمالسان مدل ZY-A17 هست که از طول موج 390 نانومتر در این محصول استفاده شده و این محصول هم نورافکن 5 LED FLUV با کد 555 هست که طول موج 360 نانومتر در این محصول استفاده شده. خب در ابتدا طول موج 360 نانومتر رو روشن می‌کنیم. چراغ خاموش کنید لطفاً. بله، همونطور که می‌بینیم فلور همه سنگ‌ها دیده میشن. خطوط اسکناس و کارت ملی رو هم واضح می‌بینید. البته نگهداری شارژ و پرتاب نور هم خیلی مهم هست که برای کاوش باید اینها رو هم در نظر داشته باشید. این مدل از این دو ویژگی هم برخوردار هست و شما با خیال راحت میتونید در طبیعت چندین ساعت کاوش کنید. شما برای کاوش سنگ حتما باید از این طول موج استفاده کنید تا بتونید فلورسانس سنگ‌ها رو در طبیعت به خوبی و از فاصله دور تشخیص بدید. خب بریم سراغ چراغ قوه اسمالسان و طول موج 390 نانومتر که به رنگ بنفش هم می‌بینید که داره خودش رو نشون میده. همونطور که می‌بینید فلور سنگ‌ها از فاصله چند سانتی متری هم به درستی دیده نمیشه و خطوط اسکناس و کارت ملی رو هم مشخص نمی‌کنه اصلا. پس دقت کنید برای خرید چراغ قوه‌های فرابنفش طول موج و طیف‌های نوری این اشعه و پرتو بسیار مهم هستند و شما برای هر کاربردی که قصد خرید دارید باید طول موج مخصوص همون کار رو خریداری کنید. اگه صرفاً برای شناسایی اغلب قصد خرید دارید ما این مدل رو پیشنهاد میدیم. البته باید در نظر داشته باشید که نگهداری شارژ این چراغ قوه‌های کوچیک نهایتاً 2 ساعت هست و اگر در طبیعت میرید حتما وسیله‌ای که بتونید شارژ مجدد انجام بدید رو همراه داشته باشید. با تشکر از همراهی شما عزیزان.